nuit. Cet air n'est pas né d'aujourd'hui, il vient d'aussi loin que je viens, traîné par 100 000 musiciens. Un jour cet air me rendra folle, 100 fois j'ai voulu dire pourquoi, mais il m'a coupé la parole. Il parle toujours avant moi et sa voix couvre ma voix. سلام. امروز سوپ درست میکنم. قرمه سبزی برنج. برای سوپ پیاز داغ روش گالیو برانگو میریزم. همه چی تازه رنده شده. بعد جوپرک میشورم، چند بار آبشو میریزم، بعد آخرش میریزم داخل سوپ. زردچوبه، نمک و فلفل سیاه هم میریزم برای سوپ. آبم میریزم حسابی به جوش بیاد. بعد قرمه سبزی میرم سراغ قرمه سبزی. چند تاشو یادم رفته فیلم نگرفتم. قرمه سبزیشو حسابی تفت میدیم با پیاز داغ. مادر شوهرم سبزیشو آماده کرده، حتی گوشت و لوبیاش هم آماده کرده. بعد گوشت و لوبیا رو بعد اینکه حسابی سبزی رو تفت دادیم میریزم داخل قابلمه. آب میریزم تا به جوش بیاد. اینم برنجم. 2 لیوان برنج خیس کردم. خیلی کم بود برای 2 نفر. 2 لیوان، چون تهش هم تهدید شد، کم خوردیم، برای شام نموند. پیاز داغ برای قرمه سبزی. این الان میبینید. من آشپز نیستم. این تجربه دومی تجربهمه. اینم ویوی خونمون. درشو میبندم. حسابشون سالاد خوشمزه خوشگلی هم درست کردم. بعد آخرش هم با شوهر جان 2 تا نسکافه خوردیم. به امید دیدار چالش های دیگه. دوستتون دارم. میبینم. اینم سفرمون برنج نصف نیمه. سوپمون خیلی عالی بود. خدافظ.